متاسفانه اینو یاد گرفتم نخندم، حتی بعد اینکه فاز گرفتم با یه جوک. تا بلند خندیدم سری محکم دستم و گاز گرفتم. فهمیدم که خوب بودن من بازتاب نداره، وجدان تا آخر این داستان سرابه. فهمیدم کبابی آثار ثوابه، به محتاج فقط بگم که بازار خرابه. فهمیدم گناه میتونه یکی دو روز عادی شه، حتی معنوی ترینا تو یک لحظه مادی شه. یاد گرفتم که تخریب کنم، تو یه معروف دیدم بگم ولش کن شاخ بشه. یاد گرفتم که از همه دورم آتو جمع کنم، تبدیل به اسلحه کنم، درد دلا رو بشنوم و وقت دعوا همون درد دلاشون رو مسخره کنم. دل یک شهر پر از فازهای منفی، راههای مخفی پر خطر، مارهای افعی. ایستادی تو چهارراه تردید درگیری، سکوت کنم و مظلوم‌تر شم، اجازه بدم همه از روم رد شن، یا بشم یه نامرد که با طبیعت خودشو وفق داد با لایکی